سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. امروز قیمت دلار توی ایران به حدود 45,000 تومان رسیده. ما اومدیم به یکی از بزرگترین فروشگاه‌های موبایل ایران به پاساژ چارسو و می‌خوایم ببینیم که قیمت گوشی‌های موبایل و لوازم الکتریکی توی ایران الان چه قیمتی داره. پس اگه دوست دارین که قیمت‌ها رو بدونید، مثل همیشه همراه ما باشید. اینجا پاساژ چارسو، یکی از بزرگترین و بهترین بازارهای موبایل ایران، تو مرکز تهران، توی خیابون جمهوری تقاطع خیابون حافظ. اینجا نمایندگی‌های سامسونگ و شیائومی و اپل رو میتونید ببینید. الان تقریبا 2-3 روزه که قیمت دلار تو ایران حدود 45 هزار تومان شده. گفتیم که یه ویدیو بگیریم و ببینیم که با این افزایش قیمت دلار قیمت گوشی ها حدود چقدر شده. حتما قیمت رو که دیدید به ما بگید که این قیمت ها با قیمت گوشی ها تو شهرتون یا کشورتون چقدر تفاوت داره. از نمایندگی سامسونگ شروع کنیم. قیمت این گوشی گلکسی M12 6 میلیون تومنه که بخوایم حساب کنیم میشه حدود 133 دلار. قیمت این گوشی گلکسی A32 با 128 گیگ رم 8 میلیون و 800 هزار تومان حدوداً که میشه حدود 195 دلار. بریم سراغ گوشی‌های پرچمدار سامسونگ. قیمت گوشی S22 40 میلیون و 990 هزار تومنه که میشه حدود 910 دلار.
قیمت این گوشی S22 اولترا هم که یکی از پرچمداراشه نزدیک به 46 میلیون تومنه یا حدود $1020. این گوشی هم یه گوشی پایین رده سامسونگ گلکسی A13 $5,700,000 تومنه که حدود $126 میشه. بریم به یکی از شعبه های دیجیلند یکی از فروشگاهیه که تقریبا گلچینی از برندهای مختلفه. بریم از تلویزیون شروع کنیم. قیمت این تلویزیون برند سام که یه برند ایرانیه 55 اینچش $15,780,000 تومنه، همونطور که دارید میبینید که میشه حدود $350. قیمت این تلویزیون 50 اینچ فیلیپس هم حدود $14,500,000 تومنه که بخوایم حساب کنیم میشه حدود $322. این تلویزیون برند ایکس ویژن 55 اینچش که این تلویزیون هم یه برند ایرانیه 17 میلیون و نیمه که میشه حدود $388. این سیستم صوتی سونی که یکی از بهترین مدل هاشه، بریم قیمت رو ببینیم، نزدیک 40 میلیون تومنه که میشه حدود $888. یا این سیستم صوتی پاناسونیک 28,870,000 تومنه که میشه حدود $640. بریم چند تا از قیمت گوشه آیفون هم ببینیم. قیمت آیفون 13 پرو مکس با ظرفیت 256 گیگ 90 میلیون تومنه که میشه حدود $2,000. قیمت آیفون 13 پرو هم با ظرفیت 256 $77,900,000 تومنه که میشه حدود $1,731. بریم به نمایندگی شیائومی، چند تا از قیمت گوشهای شیائومی هم ببینیم. بازم میگم که تو قسمت کامنت ها برامون
بنویسید که قیمت این گوشی‌هایی که الان بهتون گفتم تو شهرتون یا کشورتون حدود چه قیمتی داره. گوشی شیائومی مدل نوت 11 پرو 12 میلیون حدودن که میشه حدود $264. شیائومی پوکو M5 حدود 8 میلیون تومنه، میشه حدود $177. قیمت این گوشی که داره میبینید ردمی 9 5 میلیون تومنه، یه گوشی پایین رده میشه حدود $110. بریم سراغ گوشی‌های پرچمدار شیائومی. میازه اولترا، این گوشی 33 میلیون تومنه، میشه حدود $733. این گوشی هم مدل 12 تی پرو هستش، حدود 26 میلیون تومنه یا $577. کلا گوشه شیائومی تو سالهای اخیر خیلی طرفدار پیدا کرده تو ایران، چون از قیمت‌های پایین داره تا قیمت‌های بالا و به نسبت اون قیمتش هم امکانات خوبی هم داره، برای همین خیلی طرفدار داره. بریم برای طرفدارای گوشه نوکیا که من خیلی کم دیدم الان تو این بازار چند تا قیمت بگیریم. مدل C20 اینا پایین ردن، مشخص 2,500,000 تومن حدودن که میشه $53 تقریبا. این گوشی مدل C1 هم حدود 2,400,000 تومنه، میشه همون حدود $50. بریم قیمت چند تا از لوازم خونگی هم ببینیم. اینجا یه برند جی پلاسه که یه برند ایرانیه. قیمت ماشین ظرفشویی 14 نفره که داره میبینید 22 میلیون تومنه که میشه حدود $490. قیمت این یخچال ساید بای ساید هم ببینیم 36,900,000 تومنه که بخوایم حساب کنیم میشه حدود $820. این ماشین لباسشویی 9 کیلویی سیلور 15,700 که میشه تقریبا $350.
این تلویزیونم فکر کنم 85 اینچ باشه. بله 85 اینچ، قیمتش هم 79,500 یا تقریبا 80 میلیون تومان که میشه $1700 تقریبا. دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو نگاه کردین، خیلی ممنونیم که از ما حمایت میکنید. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بدین، ببینیم که قیمت ها تو شهرتون یا کشوری که دارین زندگی میکنید تقریبا چقدر پایین تره یا بالاتره و ببینیم که این قیمت دلار تو ایران چه تأثیری داشته. براتون مثل همیشه آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون هم باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.